چند تا بلوتین؟ میخوایم من بس اپا جان چند تا دعوت نامه داره چی موزیر؟ ما؟ در دستون چند تا دعوت نامه است؟ چند 10 تا اینو دعوت نامه کی هستن باید اصلا ای شوهر ما ایشای خود ما ایشای بچه ما کلین ما برای چی شما هستن اون آواز آخه نیستن بچه در کجا؟ نیستن در کجا هستن اون آواز؟ خور در رفتگی آها یعنی اونو شما بدونید که افا یانگا خط زدن بیا افاخر بیا پاتر اپا جان شما با جای چند نفر آواز دادین؟ با جای یک نفر و پنج درصد در روسیه نیست. خب برای مهاجرا در اونجا حوزه ها هستن چرا اونو خودشون آواز ندادن شما با جای 5 نفر بلوتین میپرتوید؟ اونجا شنو میگم اینجا بلوتین دادن منو آوردم نیستم گفتن. شما نپرسیدید قبلا نه که باید آواز یا ندید؟ حاضر شما با جای 5 نفر پسرتون خودتون آواز دادین؟ نه برای خودم 5 تا بلوتین پرتوید اونش نیست گفتم. چخه نیسته بوده خط زدید پرتوفته خیلی دادن پیش رئیس نگفتم نیستن گفتن پرتوید خط زدید پرتوید نام فامیلتون چی است خاله جان؟ کلندر نامتون؟ تشکر شما دی این دخترک ها یکم برو آواز دادستن چی؟ او خب باجان شما با جای کی آواز دادید؟ شوهر دوباره چی نامد؟ چی شهرم پلیسا نگفتن که حقوق نیست که یک نفر از جای دو نفر آورده است دو تا بلوتین پرتوید آخه شهرم نایلا جان دا چی شهر اینجا دا شهر هم بجای خودتون آواز داده هم بجای شوهر همین آواز دادید از نگاه شما همین آواز شما تا کجا مثلا تقدیر ساز است و مهم است میتونه چیزی را دیگر کنه آواز در شما زندگیتون نمیدونید که آواز شما چی را حل میکند خوبی پریزیدنت هم بگو مهم است همین در زندگی شما اوه چه نمیشه در همه جا شوهرها با جای زنها آواز میدهند این زن با جای شوهرش John Mary Books.